به نام عزت منان با عرض سلام خدمت بیننده های عزیز چینل بیشتپ است. امیدوارستم در هر گوشه از جهان که هستین جور و صحتمند باشین و روزهای پر برکت ماه مبارک رمضان را به خیر بگذرانین. امروز میخوایم طرز تهیه چبلی کباب همراهتان به اشتراک بگذارم و امیدوارستم مورد پسندتان قرار بگیرد. قسمی که بیننده هستین مواد لازمش بانجان رومی، گشنیز تازه، مرچ تازه، مرچ دلمه، نوش پیاز است و همچنان ادویه‌هایی که استفاده کردیم گشنیز خشک، مرچ سیاه، مرچ سرخ است و نیاز به 2 عدد تخم مرغ داریم، مقدار آرد و همچنان گوشت کوفته شده یا همون گوشت چرخ شده است که از ادویه‌ها نظر به خواست و علاقه خودتان میتونین استفاده کنین. تمام این مواد را که میبینین تمام اینا را ریز ریز میکنیم و به هر میزان که این مواد خرد ریزه شود بهتر است و جا داره که یک تشکری داشته باشم از عزیزایی که در پست قبلی با کامنت های زیبا و مثبتشان بنده را خوشنود ساختن و از من حمایت کردن. من مرچ دلمه زیادتر استفاده میکنم در غذایم چون خوش رنگ است و همچنان بسیار غذا را خوشبو و مزه‌دار میسازه. گشنیز تازه را هم تا حد ممکن خرد کنین چون اولین چیزی که میسوزه همین است. پیاز هم فراموشم شده بود که در مواد لازم بانم یک عدد پیاز هم خرد ریزه میکنیم یا اگر میکسر باشه بهتر است. گوشت کوفته شده ای که میبینین ایره ما به یک بارگی میخوایم و دمی پاکتکایی که بیننده هستین ما اینا را آماده کرده و به یخچال میمونم. در طول هفته در هر غذایی که گفتی باشن نیاز باشه ازش استفاده میکنم و به شما پیشنهاد میکنم میره رقم جور کنین چون زیاد کار آدم راحت میسازه و زود یخش آب میشه. حالا تمام مواد اضافه میکنیم. یک قاشق مرچ خشک سرخ، یک قاشق مرچ سیاه، 2 قاشق گشنیز خشک زیاد خوب است به خاطر بوی گوشت و زیاد خوشبوی است، 2 عدد تخم و 4 قاشق آرد اضافه کردیم. شما میتونید نظر به موادتان آرد اضافه کنین به خاطر اینکه هرچی آرد و تخم زیادتر باشه به اون میزان نرمتر میایه. سیرم فراموشم شده بود متاسفانه. 2 دندان سیر اضافه میکنیم به خاطر که بوی گوشت بگیره و تمام این مواد مکس میکنیم و هرچی که زیادتر این مواد مکس شوه بهتر است. با گفته عامیانه این مواد تا حد باید مکس شود که یک چسبکی پیدا کنه و حالا میبینید که مثل یک خمیر یک رنگ و یک دست داریم. دست خود کم تر کردم به خاطر ازی که این مواد به دست نچسبه. به خاطر ازی غذا را انتخاب کردم چون یکی از غذای مشهور نواحی شمالی کشور پاکستان به ویژه شهر پشاور است و این غذا در سراسر جهان خصوصا در کشورهای جنوب آسیا مثل هندوستان، افغانستان و بنگلادش زیادتر محبوب است و چون رمضان است و همه دوست دارن دفتری این غذا را نوش جان کنن. من خواستم این غذا را آماده کنم و روغن از قبل داغ شده باشه. شعله آتش هم بسیار ضعیف میمونیم چون داخلش پخته شده. دیگه اینم بود از چبلی کباب بیشتپ است و اگر این ویدیو مورد پسندتان قرار گرفت لایک و سابسکرایب را فراموش نکنید. داخل مواد خوب صحیح پخته شده و آماده خوردن است.
امیدوارستم آماده کنیم. ظاهر خوب نداره اما بسیار خوشمزه بود. تشکر از اینکه ویدیو رو تا آخر بیننده بودین.